سلام و درود دوستان نهایت عزیز و گرامیم. آرزومندم که همه اتان تن صحت و خانه آباد هستید. و امروز باز ادامه میدهیم شرح ابیات و قصه های کتاب عالم شمول حضرت مولانا جلال الدین بلخی مثنوی معنوی را. قصه آخرانه که نصف آن را به قول بحر شما گفته بودیم قصه همان حضرت موسی و چوپان بود. امروز می خواهم ادامه قصه را برای شما عزیزان گفته باشم و قبل از آغاز قصه می خواهم از یکایک شما عزیزان که بسیار برای ما عزیز هستید اظهار تشکر کرده باشم، زیرا مهرنامه های شما که برای ما می نویسید همگی را می خوانیم و از همین فرصت استفاده برده منتداری خودم را به هر یکی شما عزیزان می رسانم که این لطف و مهربانی های زیاده که در حق ما میکنید واقعا ما مدیون و سرخم نزد هر یکی شما عزیزان هستیم. خب ما رسیده بودیم در قصه به آن جایی که وقتی که حضرت موسی آن چوپان را گفتند که تو تا اینجای کار مثلا این کارهایی که این طور مناجاتی که کردی اشتباه بود، زیرا خداوند از آن چیزی که تو میگویی منزه است. حالا بعد از این آن را که گفتن او گفت که دیگر مرا جامعش را درید و سر در بیابان نهاده بود. بعد از این مولانا میگن وحی آمد سوی موسی از خدا، وحی آمد سوی موسی از خدا، بنده ما را زیما کردی جدا. وقتی که این طور شد، بعد که چوپان از نزد حضرت موسی رفت، از جانب خداوند به حضرت موسی وحی شد، امر آمد که ای موسی تو چی کار کردی؟ این بنده ما رو از ما جدا کردی. تو برای وصل کردن آمدی نه برای فصل کردن آمدی. ما تو رو فرستادیم که بندگان را به ما پیوست کن آنها را، نه اینکه آنها را از ما جدا کن. یعنی که وظیفه پیامبران، وظیفه عالمان، وظیفه بزرگان این است که آن راه عشق، آن راه محبت، آن راه رسیدن به خداوند را به دیگر بندگان نشان دهند، نه اینکه آن راهی که آنها طی میکنند مانع آن راه شوند. تا توانی پا منه اندر فراق، ابغض الاشیاء عندی الطلاق. مولانا اینجا یک پیام گرفته، میگن که تا میتوانی، گویا که خداوند به حضرت موسی گفته ایستاده است که تو تا میتوانی برای جدایی پامنه، همیشه کوشش کن برعکس چی باعث پیوندها باشی، باعث دوستی و محبت باشی، نه باعث جدایی. زیرا اینجا در ادامه بیت میگن که ابغض الاشیاء عندی الطلاق، و خداوند میگه که بدترین چیز در نزد من چی است؟ همان طلاق و جدایی هست. هر کسی را سیرت بنهاده ام، هر کسی را اصطلاح داده ام. خداوند به موسی گفت ای موسی من به هر یک انسان ها سیرتی الهیده و اصطلاح جداگانه دادم، همه یکسان نیستند. مثلا همه صورت یا سیرتی یکسان ندارند و همه هم به یک زبان حرف نمیزنند. هر کسی سیرتش، صورتش، زبانش جدا است. هر کسی با همون زبان و با همون اصطلاح خودش خدا را میخواند. در حق او مدح و در حق تو ذم، در حق او شهد و در حق تو سم. شاید آن طوری که او مناجات میکرد برای تو بد بود، برای تو واقعا این خطا بود، اما برای او درست بود، زیرا در حد عقل او، در حد فهمیش او و در حد تصوری که او نسبت خداوند داشت، این برای او درست بود. میگویند ما برای از پاک و ناپاکی همه، از گرانجانی و چالاکی همه. خداوند گفت ما از این پاکی و ناپاکی ها، از این وصف ها، از این صفت هایی که میکنیم، ما از همگی چی هستیم؟ پاک هستیم. من نکردم امر تا سود کنم، بلکه تا بر بندگان جود کنم. خداوند میگه یا که جای دیگه هم طور دیگه هم اومده است که من نکردم خلق تا سود کنم. حالا خواه خلق گویم خواه امر گویم، من نکردم خلق تا سود کنم، من نکردم امر تا سود کنم، بلکه تا بر بندگان جود کنم. خداوند به موسی گفت ای موسی من برای این انسان ها را خلق نکردم که فایده کنم، یا که من برای این انسان ها را امر نکردم که مرا عبادت کنید من فایده برم. من از این کار هیچ فایده نمیبرم، زیرا خداوند میگه من ذات من به خودی خود پاک است. با سبحان الله گفتن، با پاک گفتن ما خداوند پاک نمیشه، چون پاک است. بلکه خداوند میگه من خواستم تا بر بندگانم یک
جود، یک نیکی، یک بخشش، یک فایده خودم را رسانم به این کار. زیرا خداوند میداند که با آن راهی که برای ما نشان داده است، میگوید که فرض کنیم خوبی کن، عبادت کن، فلان کار را کن، خداوند میداند این به نفع ما هست نه به نفع او. اگر ما این کار را کنیم در واقع خودمون رو پاک کرده ایم نه او را. هندوان را اصطلاحی هند مدح، سیندیان را اصطلاحی سیند مدح. خداوند میگه که به موسی ببین هندی ها مثلا با اصطلاحی هندی خودشان، اینجا سخن مولانا است که با اصطلاحی هندی خودشان مدح میکنن. سیند هم یک ایالتی پاکستان است. سیندیان با همون زبان خودشان. این معنای این ندارد که هندی ها مقبولند و سیندی ها نه، هر کسی با زبان خودش. بگذار نمیدونم مردمی روس زبان با زبان خودشان، تاجیک ها با تاجیکی خودشان، عرب ها با عربی خودشان، هندو ها با هندی خودشان، هر کسی با زبان خودش خداوند را مدح و ستایش کند، با زبان خودش خواند. که مثلا وقتی که ما یک چیز را ندانسته میگوییم، فایده آن کمتر است از آن چیزی که ما آن را دانسته میگوییم. من نگردم پاک از تسبیحشان، بیتی بعدی میگویند من نگردم پاک از تسبیحشان، پاک هم ایشان شوند و درفشان. خداوند به موسی گفت ای موسی من از تسبیح انسان ها چی پاک نمیشوم، چون من پاکم به خودی خود. برعکس پاک هم ایشان شوند و درفشان، با تسبیح گفتنی من آنها خودشان پاک میشوند نه من. ما زبان را ننگریم و قال را، ما درون را بینگریم و حال را. خداوند گفت ای موسی تو که او را مذمت کردی که تو نادرست خداوند را خوانده ایستادی، ما زبان را ننگریم و قال را، ما به زبان به این زیبا تلفظ کردن ها نگاه نمی کنیم، ما درون را بینگریم و حال را. برعکس ما به درون انسان ها نگاه میکنیم و به حال آنها که در واقع آن حالتی که آنها ما را میخوانند، آن حالتی که آنها مناجات میکنند چه حالتی است؟ همین طور فقط در نوک زبان است یا که از عمق دل او بیرون می آید. خداوند میگوید این برای ما مهم است که این را مولانا معنی همون حدیثی که میگوید ان الله لا ينظر الى صوركم، خداوند به ظاهری شمایان نگاه نمی کند و اموالکم و همچنین کارتون، ولکن ينظر الى قلوبکم و اعمالکم، ولیکن خداوند چی به قلبهای شما و به نیتتون، به آن چی نگاه به اعمالتون نگاه میکند. به این خاطر این بیت رو هم مولانا برگرفته از این حدیث گویا شرح دادن که ما زبان را ننگریم و قال را، ما درون را بینگریم و حال را. ناظر قلبیم اگر خاشع بود، گرچه گفتی لفظ ناخاضع بود. ما قلب را نظر میکنیم، نگاه میکنیم. اگر خاشعانه باشد آن قلب، اگر وقتی که قلب او خاشع باشد لیکن در لفظ اگر او یگان اشتباهی کرد یا که نمیدونم لفظی او وقتی گفتن نشانی خاکساریش نبود، اما در قلب واقعا آن خشوع و خاکساری را داشت، ما قلب او را خداوند میگد که نگاه میکنیم. زان که دل جوهر بود گفتن عرض، پس تو فعل آمد عرض جوهر غرض. حالا برای چی این کار را میکنیم؟ برای اینکه زان که دل جوهر بود گفتن غرض، به خاطر اینکه دل جوهر است، دل اصل است و گفتن غرض، برعکس عرض است. یعنی که در وقتی که ما مناجات میکنیم یا هر کاری که میکنیم، دل اصلی ما هست و این زبان که تلفظ میکند این عرضی هست، اصل نیست. به این خاطر اگر رفت و عرض کمی مثلا آنچه ها را نداشته باشد، اما در دل واقعا آن نیت و آن خشوع، آن خاکساری، آن راستی باشد، مولانا میگن ما این برای ما مقبول تر است. بعد چند از این الفاظ ازمار و مجاز، سوز خواهم سوز با آن سوز ساز. خداوند به موسی گفتن که تا کی مثلا با این لفظ ها و با این ظاهر و با این چی ها ما بینگریم؟ نه، اصل من چی از شما طلب دارم؟ سوز خواهم، یعنی من سوز میخواهم، عشق میخواهم. آن محبتی که مثلا میان بنده و خالق است، آن محبت رو میخواهم. سوز خواهم، سوز با آن سوز ساز، یعنی که کوشش کن آن سوز را پیدا کن، آن عشق را پیدا کن. آتش از عشق در جان برفروز،
سر به سر فکر و عبارت را بسوز، یک ذره، یک آتش کوچکی هم باشد در دل خودت روشن کن و آن اصطلاح بازی و آن ظاهر و آن اعمال هایی که مثلا همش برای رونمایی هست و برای ظاهر است، اینها را همه یکسر بسوز. موسیا آدابدانان دیگرند، موسیا آدابدانان دیگرند، سوخته جان و روانان دیگرند. ای موسی، آن کسانی که ظاهر را رعایت میکنند آنها دیگرند و آن سوخته جان و آن عاشق، آن کسانی که واقعا در قلبشان یک سوز نسبت معشوق اصلی دارند آنها دیگرند. حالا مولانا با این بیت مثلا نمیخوان بگویند که ما تماما آداب های ظاهری یعنی که آن اعمالی که به ظاهر انجام میدیم آنها رو رد کرده باشن. نه، اینطور نیست. میخوان گفتن که مثلا زیاد به ظاهر، به اعمال، به آداب ظاهری داده نشویم و آن اصل رو فراموش نکنیم. این اعمال ظاهری، این اعمالی که مثلا ما انجام میدیم به خاطر این آمد که ما آن سوز، آن عشقی که در قلب هست آن رو پیدا کنیم. اما وقتی این کارها رو کنیم آن پیدا نشود، این به نفع ایمان نیست، فایده ندارد. به این خاطر کوشش کنیم آن اصل را همیشه دنبال آن اصل باشیم. اگرچه این آداب ظاهری مهمند اما آن مهمتر است. خوب عاشقان را هر نفس سوزیدنی است، برده ویران خراج عشر نیست. زیرا وقتی که انسان عاشق می شود، انسان آن عشق را پیدا می کند، آن سوز را پیدا می کند. مولانا میگن دیگر نگاهی معشوق نیز به آن انسان دیگر می شود و از بعضی چیزها شاید به لطف و کرم خود در بگذرد. زیرا قلب انسان را مولانا مثال یک ده ویران، یک دهی که مثلا ویران شده است و دیگر نمیدونم یگان آفتی طبیعی آمده گرفته است آن را، میگن قلب عاشق مثال آن هست. در چنین ده ویرانه مثلا باج خراج یعنی که به انداز نمی سپارند، عشر این چیها را نمی سپارند. یعنی چون به خاطر اینکه این ده ویران است، این ده آسیب دیده است، از بعضی چیها میگذرند. قلب عاشق هم مولانا میگن مثل همین ده ویرانه است که خداوند از بعضی اون چیزهایی که مثلا به ظاهر طلب میکرد از آنها به خاطر اون عشق و سوزی که دارد چی گذشتنش ممکن است. گر خطا گوید ورا خاطئ مگو، ور بود پرخون شهید آن را مشو. اگر انسان عاشق میگویند گاه شاید به ظاهر یک خطای تو از او میبینی که شاید به چشم تو خطا تو و تو رو خطاکار مگو. چون میگن مثال میزنن، تشبیه میزنن که ور بود پرخون شهید آن را مشو. اگر انسان وقتی که شهید میشود او را با همان خونهایی که اگرچه خون آلود باشد خون پلید است، لیکن در مورد انسانی که شهید میشود او را با همان خون میگورانند، یعنی نمیشویند آن را. چرا؟ چون او در اینجا استثناء هست. انسانی که عاشق هست هم مولانا میگویند مثل همین است. درست است شاید به چشم تو آن چیز خطا میتواند، اما میگن آن را چیز تو خاطئ مگو. در درون کعبه رسمی قبله نیست، چیغ مرغواس را پاچله نیست. در درون کعبه دیگر قبله کدام طرف است گفته نمیکنند، یعنی که دیگر معلوم است قبله کجاست. در درون قبله دیگر رسم، در درون کعبه دیگر رسم چله رعایت نمیشه، رسم قبله. انسان هم وقتی که در مرکزی آن قبله عشق قرار میگیرد، کعبه عشق قرار میگیرد، شاید بعض آداب و رسوم هایی که برای ما مثلا معمول است برای آنها دیگر این چی استثناء باشد. حالا ما نمیگوییم که مثلا زیاد رویه که بعضی ها کردند گفتن که مثلا اهل تصوف دیگر به جای رسیدن که شاید نماز و روزه این چیزا رو ترک میکردن، نه به این حد نه. اما بعضی آدابی که شاید به ظاهر برای ما هست در مورد آنها یک طور عمل کنند که برای ما کمی شاید عجیب باشد، لیکن در طریقت آنها، در نگاه آنها برای خودشان مقبول است. ملت عشق از همه دین ها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. دین عاشقان، آیین عاشقان، ملت آن عاشقان، کسانی که در این جاده قدم میگذارند نسبتی دیگر طریقت ها کمی فرق میکند که چون آنها قبله و دین و ملت و همه چیشون دیگر همون چی معشوقی واقعی است. میگویند مولانا ملت عشق از همه دین ها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. خب حالا اینجا
این پیام ها، این ابیات زیبایی بود که در وسط مولانا گفتن. حالا ادامه چی شد؟ بعد از آن در سر موسی حق نهفت، رازهای کن نمی آید بگفت. بعد از آن به این واسطه خداوند بعضی چیزها را برای حضرت موسی آشکار کرد. بر دل موسی سخنها ریختند، دیدن و گفتن به هم آمیختند. چند به خود گشت و چند آمد به خود، چند پرید از ازل سوی ابد. چند به خود گشت و چند آمد به خود، چند پرید از ازل سوی ابد. دیگر بعد از این واقعه حضرت موسی گاهی به خود شدند، گاهی به خود آمدند و خیلی چیزهایی رو که برایشون نارفشن بود اونجا چی روشن شد. بعد از این گر شهر گویم ابلهی است، مولانا میگن دیگر من حال موسی رو اینجا تصویر کرده نمیتونم. بعد از این گر شرح گویم ابلهی است، زان که شرح این ورای آگاهیشون، شرح این چیها از آگاهی ما چی بالاتر است. چون که موسی این عتاب از حق شنید، در بیابان در پی چوپان دوید. بعد از این حضرت موسی وقتی که این عتاب را از خداوند شنیدن، در پی چی جستجوی چوپان شدند تا به او بفهمانند که مثلا این طوری که من به تو گفتم بر این قرار نبود. عاقبت دریافت او را و بدید، گفت مژده ده که دستور رسید. بعد حضرت موسی آمدن او را پیدا کردن و گفتن که ای چوپان، تو مژده ده، مژدگانی ده که از جانب خداوند به تو یک پیغام رسید. هیچ آداب و ترتیب مجو، هرچی میخواهد دلی تنگت بگو. دیگر آنچه که من به تو گفتم به دل نگیر و هر طوری که قبلا تو خداوند را مناجات میکردی، ستایش میکردی، همون طور هرچی میخواهد دلی تنگت بگو. گفت ای موسی از آن بگذشته ام، من کنون در خون دل آغشتم. این چوپان گفت که ای موسی، من دیگر از آن کارهایی که تو به من میگویی من گذشتم، من دیگر در آن حد نیستم، زیرا به یک حالت گرفتار شدم که چی میگن حال من اکنون برون از گفتن است. من دیگر نمیتونم این حالم را به تو گویم. حال من اکنون برون از گفتن است، این چی میگویم نه احوال من است. دیگر احوال من آن چیزی که تو میبینی یا که من میگویم دیگر آن نیست. حال من به یک حال رسید که دیگر قابل تصویر نیست. و از اونجا دیگر میگوین چوپان به درگاه خداوند ناله کرده و به حق پیوست. خب این قصه که واقعا یکی از قصه های زیبا و در نوبت خود چطوری گفتیم بسیار بحث برانگیز هم هست. مولانا با این قصه چی میخوان؟ اصلش به ما گفتن چنانه که گفتیم مولانا نمیخواهند ترتیب و آدابهای ظاهری را انکار کنند. مقصد اصلی این است که مهم باید ما آن قلب، آن سوزی که در قلب هست، آن عشق را پیدا کنیم. زیرا جای دیگر مولانا میگن که ای که در مسجدی و بحری سجود، سر به جنبت دل نجنبت این چی سود. اگر ما هزار ساله ها در نماز در مسجد هم باشیم اما همیشه این ظاهر را رعایت کنیم اما آن عشق را، آن سوز را پیدا نکنیم، مولانا میگن این چی سود دارد به جان تو؟ این آداب، این اعمال ظاهری را گذاشتن به خاطر اینکه آن عشق و سوز را پیدا کنیم. وقتی که آن عشق و سوز نباشد این آداب ظاهری درست است، قرض است، اما مقصد اینها به دست آوردن آن سوز است. به این خاطر مولانا در این قصه میخواهند گویند که ای انسان تو کوشش کن آن سوز، آن اخلاص، آن خلوص را به دست آر تا که همان سوز میتواند اگر تو را به جای رساند، نه اینکه همش در بند ظاهر باشی و آن اساس را فراموش کنی. یا که در بعضی موارد ما میبینیم شاید به جهتی لکنتی زبان یا که آن نقصانی که در زبان هست و در چه هست ایراد میگیرن که برای چی این طرح تلفظ میکند، اما این ظاهر است. مهم مولانا میگن که باطن ما زبان را ننگریم و قال را، ما درون را بینگریم و حال را. در واقع مولانا میگن که اصل درون است. باز هم برمیگردیم به همون چیزا که یعنی که قلب پاک، چون این قلبی که به ما داده شد باید ما آن را پاک و با یک سوز و عشقی که در آن باشد برده تحویل صاحبی اصلی آن دهیم. خب این بود این قصه که بسیار در این میان ابیاتی بود که ما همه آنها را نخواندیم. کوشش میکنیم در سبت‌های بعدی جدا
байтҳои зебои онро баҳри шумо азизон боз пешниҳод намуда бошем. ҳоло то сабтҳои баъдӣ ва он чизое ки бароятон пешниҳод мекунем, шумо азизонро ба худованд месупорам. дар ҳифзу амони худованд бошед. хайр азизон.